بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما بینندگان عزیز و ارجمند، به این برنامه همدلی بسیار خوش آمدید. انشاءالله با حضور کارشناسان برنامه به مقوله بسیار ارزشمند اخلاق خواهیم پرداخت، به ویژه اخلاق در عرصه سیاست و انتخابات. اینکه نامزدهای انتخاباتی، هواداران اونها و دستگاه‌های نظارتی و اجرایی چقدر باید به مسئله اخلاق اهمیت بدن و بهش پایبند باشن. لطفاً همراه برنامه همدلی باشید از شبکه قصر. امروزه یکی از کلیدی ترین عوامل مؤثر در حضور پرشور و حداکثری آحاد مختلف مردم در انتخابات، رعایت اخلاق انتخاباتی از سوی تمام عوامل و دست‌اندرکاران دخیل در امر برگزاری انتخابات است. در کشور ما انتخابات عرصه شکلگیری رکن مردمی نظام و ضامن بقا و ثمردهی دستاوردهای شکوهمند انقلاب اسلامی به شمار می رود و انتخابات اخلاقی از آشکارترین جلوه‌های سیاست اخلاقی و سیاست اخلاقی میدان عملی شدن بسیاری از ارزش‌ها و فضائل اخلاق اجتماعی خواهد بود. پایبندی و التزام عملی نامزدان انتخاباتی و عوامل اجرایی انتخابات و هواداران و سایر فعالان سیاسی به قواعد و اصول یک رقابت سالم و اخلاق مدارانه و رعایت قواعد و موازین اخلاق میتواند به صورت مستقیم بر نتایج انتخابات و میزان حضور مردم در پای صندوق‌های رأی مؤثر و تعیین کننده باشد و جنجال‌های بیهوده و جناحی در فضای منتهی به ایام انتخابات و موج تخریب‌های گسترده از سوی طیف‌های مختلف حاضر در صحنه رقابت، آفت جدی و ریشه‌ای در عدم حصول به برگزاری یک انتخابات رقابتی سالم و البته با حضور حداکثری مردم است. اما نکته‌ای که باید به آن توجه کافی داشت این است که صرفاً بازگویی موازین اخلاقی در انتخابات توسط نامزدان انتخاباتی و هواداران آنها نمی‌تواند کوچکترین اثر و فایده‌ای در راستای سالم‌سازی این فضا داشته باشد، بلکه التزام عملی به اخلاق انتخاباتی و پرهیز جدی از هر گونه تخریب و اهانت به رقبا و توجه به موازین اخلاقی جامعه اسلامی در برابر جوامع غربی میتواند این مهم را به سرمنشأ مطلوب هدایت نماید. بینندگان عزیز، همون گونه که خدمتون عنوان شد، در این برنامه همدلی بنا داریم که در مورد اخلاق صحبت بکنیم، به ویژه اخلاق انتخاباتی، با حضور دو مهمان بسیار ارجمند، حجت الاسلام و المسلمین آبدینی و جناب آقای دکتر آل بویه. حاجی آقای آبدینی، خدمتتون سلام عرض می‌کنم، خیلی خوش آمدید. سلام علیکم و رحمت الله. بنده هم خدمت شما و بینندگان گرامی سلام عرض می‌کنم. متشکرم آقای دکتر، خیلی خوش آمدید. بنده هم سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان گرامی. متشکرم. حاجی آبدینی بزرگوار، ابتدا از جایگاه اخلاق در یک جامعه دینی و آرمانی صحبت بفرمایید. خود وجود مقدس پیامبر گرامیمون فرمودن که من مبعوث شدم که مکارم اخلاق رو تکمیل بکنم. اینکه در یک جامعه دینی چقدر باید اخلاق رعایت بشه؟ بله، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. همونطوری که اشاره کردید، جایگاه اخلاق در قرآن کریم، در سنت و سیره پیامبر عظیم الشان و ائمه اطهار علیهم السلام جایگاه ویژه است و در مقابل این جایگاه ویژه که بهش اشاره خواهد شد، نگاهی است که در دنیا در این مقوله میتونیم ببینیم. در دنیا سیستم های حاکم، قدرت های مسلطی هستند که هیچ گونه ارزشی برای اخلاق در امور سیاسی، در مدیریت جامعه قائل نیستند. همون سیستم حاکم تفکر ماکیاولی که اخلاق رو نمیبینه، هر کاری رو برای رسیدن به هدف جایز میدانه، قانون هدف وسیله را توجیه میکند رو مطرح میکنه. بله.
در کنار این سیستم افراطی خطرناک ضد انسانی، سیستم دیگری هم هست که اخلاق رو در حاشیه میدانه. یعنی مثلا میگه سیاست، حکومت کار خودشون رو میکنن، گاهی هم نیمه نگاهی به اخلاق دارن و نگاه دین و نگاه اسلام خیلی متفاوت با این هست. در حقیقت در نگاه دینی ما حکومتمون، سیاستمون، قدرتمون، هر چی که داریم در خدمت اعتقادات دینی ما هست و در اعتقادات دینی ما هست که عبادتها شکل میگیرند و از میان عبادتها اخلاق متولد میشه. بنابراین ما هر کاری میکنیم در راستای تحکیم پایه های اعتقادی، در راستای بروز ظهور عبادت و بندگی و در راستای به شکوفایی نشستن ارزش های متعالی و اخلاق انسانی است. ولذا پیامبر عظیم الشان هم آمده است که به ما عقیده بیاموزد و هم آمده است که ما را به عبادت فرا بخواند و هم گفته است که انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، آمدم که مکارم اخلاقی رو مستحکم کنم و برجسته بشه و جهان به اخلاق انسانی و الهی آراسته بشه. و اینکه در قرآن هم اشاره شده که پیامبر گرامی برای ما اسوه حسنه هم هست. اسوه حسنه هستن، یا قرآن درباره اون حضرت فرمود که انک لعلی خلق عظیم. اخلاق او همین حقایق قرآنیه، یعنی همون ریشه های اعتقادی و همون عبادت ها و بندگی، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین، و همون شایستگی های انسانی که در سرتاسر قرآن زیبایی بخش عالم انسانیت شده. دکتر آل بویه، حاج آقای عابدینی اشاره کردن به جایگاه برجسته اخلاق در جامعه، به ویژه یک جامعه دینی. خب نظام ما هم نظام مردم سالاری دینی هست، مردم سالاری در سایه دین مبین اسلام، دینی که بسیار تاکید کرده و الگوهای زیادی هم در اختیار ما قرار داده در زمینه اخلاق و رعایت اون، چیزی که جامعه جهانی درش برای واقعا رنج میبره، یعنی مسئله اخلاق. ما مردم ایران، مسئولین در کنارش، خود مردم، آحاد مختلف، چقدر باید اخلاق رو رعایت بکنن سرلوحی کار خودشون برام؟ جامعه انسانی متشکل از انسان هاست. بله. انسانی که در تعریف دین و در نگاه اسلام اشرف مخلوقات هست، جایگاه خلیفت اللهی و جانشینی خداوند رو در روی زمین داره و اساساً انسان رو خداوند آفریده است تا در این دنیا خودش رو به نقطه کمال برسونه. رسیدن به کمال نیاز به این داره که ارزش‌های انسانی، فضیلت‌های انسانی در این جامعه بروز ظهور پیدا کنه. جامعه‌ای که درش ارزش‌های انسانی بروز ظهور داشته باشه، اون جامعه یک جامعه اخلاقی است. حالا این مصادیقش و معیارهاش میتونه از فرد شروع بشه و تا به جامعه برسه. لذا جامعه ای که ما الان درش زندگی میکنیم و طراحی شده از آموزه‌های دینی اسلام هست، اینه که انسان نباید برای رسیدن به اهداف خودش دست به هر کاری بزنه. بله. این که برای اون که بتواند به منویات خودش رو به اصطلاح عملی بکنه، باید رعایت حقوق دیگران رو انجام بده. برای اینکه در جامعه بتونه زندگی بکنه، باید با هم نوعان خودش همدردی داشته باشه. جامعه ای درش اخلاق به اصطلاح عملی خواهد شد که فضیلت های انسانی مثل راستگویی، مثل وفاداری در او به اصطلاح شکل بگیره. لذا جامعه اسلامی و دینی و یا حکومتی که بر اساس
اسلام طراحی میشه حکومتی است که با مردم روراست هست، با مردم شفاف هست، در جهت اهدافی که خداوند برای انسان ترسیم کرده انسان رو به اون نقطه هدایت میکنه. لذا این هماهنگی رو ما بین مردم و حکومت در جمهوری اسلامی میبینیم که مهمترین تجلیش هم در مردم سالاری دینی صحنه انتخابات هست. همه باید در مقابل قانون در مسئله انتخابات و غیر انتخابات تسلیم رأی قانون باشند، تمکین در مقابل قانون کنند. اون حوادثی که در سال 88 پیش آمد که برای کشور ضرر داشت، ضایع آفرین بود، همه از همین ناشی شد که کسانی نخواستند به قانون تمکین کنند، نخواستند به رأی مردم تمکین کنند. ممکنه رأی مردم برخلاف اون چیزی باشه که من شخصی مایل به اون هستم، باید تمکین کنم. اون چه که اکثریت مردم، اغلبیت مردم اون رو انتخاب کردن، بایستی همه تمکین کنن، همه باید زیر بار برن. خوشبختانه سازوکارهای قانونی برای رفع اشکال، رفع اشتباه، رفع شبهه وجود دارد، از این راهکارهای قانونی استفاده کنن. اینی که وقتی برخلاف میل ما شد، اون چه که اتفاق افتاده است، مردم رو به شورش خیابانی دعوت کنیم که این اتفاق افتاد در سال 88، اینی که از خطاهای جبران ناپذیری است که اتفاق افتاد، این تجربه ای شد برای ملت ما و ملت ما همیشه در مقابل یک چنین حوادثی خواهد ایستاد. بحث رعایت اخلاق بین کاندیداها چقدر مهمه و میتونه تأثیر داشته باشه بر حضور همه جانبه مردم؟ قطعا اینم یه موردی هست که تو همون دوتا هدفی که رهبرمون تعریف کردن، اینم میتونه در همون هدف پیش بره. یعنی اگه ما اینو اجرا نکنیم، با اون هدفمون که از مبدأ به مقصد دست پیدا نمی‌کنیم. تبلیغاتشون جوری باشه که حق دیگری اچاف نشه، یا مثلا از اون حدی که مجازه برای قانونی که گذاشتن برای تبلیغات رعایت بشه، جوری رقابت، جور رقابت سالمی باشه، پایبند به صحبتایی که میکنن باشن دیگه، دروغ به مردم تحویل ندن، واقعیت رو بگن. گفته رهبر دلسوز ملت باشن، به خادم ملت باشن دیگه، هر چی باشن آخرش با مردم کار دارن، یه واقعیتی مردمن که اونا رو انتخاب کردن، یه رأی مردم، اون احترامی که مردم گذاشتن اومدن، پس به اون به سلایق و بطانی، به دین و به حق مردم احترام بذارن. دوستان برادروار تبلیغات خودش انجام بدن که دیگه باعث کدورت نشه، فلان نشه، کشورهای دیگه یا دشمنان ما سوء استفاده نکنن. آقای عابدی، خود نامزدهای ریاست جمهوری، دستگاه‌های نظارتی، دستگاه‌های دولتی، هواداران نامزدها، رسانه‌ها، به ویژه رسانه ملی، چه وظایفی رو دارن در ارتباط با اینکه اخلاق عمومی، سیاسی و اجتماعی رو در جامعه بیشتر تسری بدن و نهادینه‌تر بکنن؟ بله، وقتی که ما اهداف نظام اسلامی رو در نظر میگیریم، تکلیفمون در انتخابات به خوبی روشن میشه. بله. وقتی که ما منظر انسانی رو جای هر نگاه دیگری، همون گونه که آقای دکتر آلبویه فرمودن، برجسته میبینیم در نظام دینی و اخلاق اسلامی، معلوم میشه که در همه زمینه ها بایستی متفاوت باشیم با نظام های دیگر. بله. مثلا ما در نظام دینی، در اخلاق اسلامی، در اخلاق قرآنی، خدای متعال به ما یاد داده است که ولقد کرمنا بنی آدم، ما بنی آدم را گرامی داشتیم، حرمت و احترام ویژه‌ای برای بنی آدم خدای متعال قائل هست. پس در تمام شؤونات انتخاب اگر کاندیدا هستیم،
اگر پای صندوق رأی و مأمور صندوق رأی هستیم، اگر رسانه هستیم، اگر به عنوان کسی که می‌خوایم انتخاب بکنیم توده‌های مردم هستیم، ولقد کرمنا بنی آدم، حرمت همه انسان‌ها برای ما از ارزش خاصی بایستی برخوردار باشه. بله. وقتی که ما از منظر نظام دینی به انتخابات نگاه می‌کنیم، بعضی رسالت‌های جهانی اخلاق انتخاب شونده به حساب میاد. مثلا پیامبر عظیم الشأن اسلام مأموریت دارد که دین خدا را در سطوح جهانی بین المللی برای همه مردم دنیا تبیین کنه. بله. معناش این است که همه دستاندرکاران نظام دینی چنین رسالتی را